سلام، به اپیزود 2 پادکست آریت خوش اومدید. خب همونطور که قبلا گفته بودیم این اپیزود برنامه‌مون در مورد باورهای غلط ورزش و بدنسازی هستش که در طول زمان جا افتاده. میتونه در مورد مسائل کلی یا جزئی باشه که مردم و حتی بدنسازها و ورزشکاران درگیرشن. ممکنه بعد از دیدن این اپیزود یه خورده شوکه بشین، به خاطر اینکه خیلی از چیزا و کارهایی که فکر می‌کردین درسته و علمیه و تا حالا انجامش میدادین متاسفانه هیچ فکت علمی نداشت. اسپانسر این اپیزودمون تیم ورزشی IVT ایران ونچر ترکسه که برگزار کننده تورهای دوچرخه سواری، جنگل نوردی و کوهنوردی مبتدی، نیمه حرفه‌ای و حرفه‌ای هست. میتونید حتما به پیجشون سر بزنید، توی ایونتاشون شرکت بکنید و از این تورها استفاده بکنید. از اونجایی که قرار در مورد باورهای غلط صحبت بکنیم، دعوت کردیم از یکی از عزیزانی که دشمن باورهای غلطه یه قسمتی رو ببینیم تا بیشتر باهاش آشنا بشیم. خب در خدمت امین عسکریان هستیم، مربی خوب باشگاه آریت، دکترای فیزیولوژی و یکی از کسایی که تو این روزا میبینم که خیلی در مورد باورهای غلط صحبت میکنه. امین جان سلام. سلام عرض میکنم خدمت تمام دنبال کنندگان پادکست آریت. خوشحالم که توی اپیزود دوم اینجا هستم. امیدوارم مطالب و مفاهیمی که امروز راجبش صحبت میکنیم براتون مثمر ثمر باشه. خب همین یکم در مورد خودت بگو، اصلا چی شد که به سمت مربیگری اومدی؟ از کجا شروع شد اصلا این قصت؟ خب من همینطور که میدونی از اول توی سیستم ورزش بودم. خب فوتبال رو به صورت حرفه‌ای بازی می‌کردم تا جوانان و امیدهای استقلال بازی کردم و حالا بنا به دلایلی وقتی که فوتبال رو گذاشتم کنار وارد عرصه مربیگری شدم، کلاس‌های مربیگری و از اونور تحصیلات تربیت بدنی، لیسانس، فوق لیسانس و دکترا رو تربیت بدنی گرایش فیزیولوژی خوندم و الان از سال 96 که با مجموعه آریت همکاری میکنم و اینجا مربی هستم. خب امین استقلال بازی میکرده ولی روی صندلی قرمز نشسته. این فصل مشترک ما یه جورایی همون فوتبال است که قبلش حرفه‌ای‌تر دنبال میکردیم و اومدیم بعد سمت بدنسازی. و نکته دیگه‌ای که امین به نظرم خیلی مهمه که راجبش بدونیم اینه که این روزا توی فضای مجازی خیلی پیگیر داره در مورد باورهای غلط صحبت میکنه و از جمله کسایی که داره اطلاع رسانی میکنه توی پیجش در مورد این باورهای غلط. خودت اصلا تا حالا درگیر این باورها بودی؟ اصلا آسیبی دیدی از این باور غلط؟ طبیعتاً وقتی که حالا رفتم جلوتر تو ورزش و توی تحصیلات دیدم که اون موقعی که مثلا خودم ورزش میکردم و شروع کردم 100% یه سری باورایی داشتم که الان که بهش نگاه میکنم میبینم که این باورها خیلیاش اصلا اشتباه بوده. خب من یه عالمه سوال و ابهام و باور غلط دارم که خیلیاش برام اصلا همین جدیده، یعنی انقدر باور عجیب غریبیه که من خودم فکر نمی‌کردم اینا رو هم واقعا کسی بهش باور داشته باشه. حالا مثالم نمیزنم ولی واقعا بعضیش عجیب غریبه. خب طبیعی هم هست به خاطر اینکه یه سری چیزا از قبل بوده و بعد اومده و مونده توی ذهن مردم و خیلی هم راجبش صحبت نشده و اطلاع رسانی راجبش نشده. طبیعیه که این باورها وجود داشته باشه. میریم سراغ سوال اولی که خیلی پرسیدن ازمون و میشه به عنوان باور غلط بهش نگاه کرد، اینه که بهترین راه چربی سوزی هوازی زدنه؟ ببین اگه بخوام بگم که بهترین راه چربی سوزی هوازی زدنه یا خیر، باید بگم که خیر. باید بگم که فراتر از این حرف هست که یه فاکتور به تنهایی بتونه بهترین راه چربی سوزی باشه. ما برای اینکه بتونیم توی سیستم کاهش وزن باشیم و توی کاهش چربی باشیم باید توی شرایط کالری منفی، کالری نقصان یا کالری دفیسیت باشیم. ولی اگه بخوام توضیحش رو بدم برات، به این صورته که بدن ما اگر که مثل 2 تا کفه ترازو در نظر بگیری، یه کالری ورودی یا اینپوت داره، یه کالری خروجی یا آوتپوت داره که اگر ما بخوایم تو شرایط کم کردن وزن قرار بگیریم طبیعتاً باید این کفه ترازومون حالت منفی، یعنی کالری ورودیمون کمتر از کالری خروجیمون باشه. به این صورت ما توی اون شرایط قرار میگیریم و وزن کم میکنیم و میتونیم چربی کم بکنیم. حالا اینکه چجوری توی این شرایط قرار بگیریم باید نیازمند به توضیح بیشتریه که من الان میگم. ببین
ما تو طول روز هر چی غذا دریافت میکنیم یه کالری داره که وارد بدن میشه، از صبح، نهار، شام، میان وعده ها. و الان توی خیلی از سایت ها یا اپلیکیشن ها شما خیلی راحت میتونید نگاه کنی ببینین وعده‌ای که خوردی، این غذایی که میل کردی چند کالری داشته و اون کفه ترازو اینپوت یا ورودی تو ببینی عددش چقدر میشه. یعنی صبحونه، نهار، شام هر چی میل میکنی رو میزنی حالا توی سایت یا اپلیکیشن، به در نهایت میگه آقا مثلا شما 3000 کالری دریافت کردی. حالا کالری خروجی که اونور کفه ترازوی ما هستش یه ذره حساب کتابش سخت‌تر است، ولی باید حساب بکنیم و ببینیم که خلاصه ترازوی ما با چه صورت میشه. توی کالری خروجی ما یا اون کفه ترازوی ما 4 مؤلفه اصلی داره. مؤلفه اول که بیشترین نقش رو تو کالری خروجی آوتپوت ما داره RMR هست، Rest Metabolic Rate یا متابولیسم پایه یا استراحتی ما. ببین بدن ما بنا به قدمون، وزنمون، جنس، ژنتیک، بادی کامپوزیشنمون یعنی میزان عضله یا چربی که داریم، یک مقدار کالری تو طول روز باید بسوزونه برای حیاتمون، برای زنده موندنمون، برای اینکه این جریان خون بیاد تو بافت‌ها و مفاصل ما، برای نفس کشیدنمون. و هیچ کاری اگر نکنیم این مقدار بهش میگن RMR یا Rest Metabolic Rate، تقریبا 60-70% آوتپوت ما رو داره که حالا شما برای محاسبهش میتونید، خیلی از سایت ها هستن که قد و وزن و جنس و یه سری اطلاعات پایه رو میدی و تقریبا محاسبه میکنه، مثلا بهت میگه که شما 1500 کالری متابولیسم پایه‌تون هستش و کالری که تو RMRتون هست. خب این مؤلفه اول. مؤلفه دوم که میخوایم حساب بکنیم اسمش هست نیت، نان اکسرسایز اکتیویتی ترموجنسیس، یعنی فعالیت های غیر ورزشی، پیاده روی، کارهای روزمره رو انجام دادن، پله رفتن، هر کاری که تو طول روز انجام میدید که نقش زیادی داره، هولوش 15-20% نقش داره روی کالری خروجی ما. و اینکه ما اینقدر توصیه میکنیم که دل نبنده اون 1 ساعت باشگاه رفتنت و اگه کل روز صبح تا شب نشستی پشت سیستم، پشت دستگاه و یه کار پشت میز نشین داری و حالا میری 1 ساعت باشگاه برمیگردی بعد میبینی که اونقدی نمیسوزونی و اونقدی وزن کم نمیکنی، به خاطر اینکه شما هولوش 15-20% فعالیت‌های غیر ورزشیتون رو از کالری خروجیتون گرفتی. و اگر هر چقدر نیتتون بره بالاتر طبیعتاً کالری سوزیتون هم بیشتر میشه. مؤلفه سوم اکسرسایز یا ورزش هستش که سومین نقش رو تو کالری خروجی ما داره. حالا شاید اینجا مؤلفه سوم باشه، اما چون میتونی توش عضله بسازی و عضله سازیت غیر مستقیم به اون مؤلفه اول که RMR هست کمک میکنه، میبره بالاتر و خیلی مهم هستش. و مؤلفه چهارم که نقش کمتری از بقیه مؤلفه ها داره اما به هر حال این هم کالری خروجی هستش، اسمش TEF یا Thermic Effect of Feeding، یعنی اثر گرمازایی غذا خوردنمون هستش. ما هر غذایی رو که میل میکنیم همون لحظه اون بشقاب، مثلا بشقاب فیله و برنجمون، همون لحظه عجیمجی تو بدن ما هضم و جذب نمیشه، بدن ما به تکاپو میفته، کالری میسوزونه که اونو بسوزونه، جذب کنه و وارد بدنمون بکنه. پس خیلی هستن که مثلا میگن ما صبح چی نمیخوریم، میریم تا نهارم چی نمیخوریم، مثلا ما پس چرا وزن کم نمیکنیم؟ اینا TEF شونو از دست دادن، اثر گرمازایی ندارن. و این نکته رو اضافه بکنم که بین تمام ماکروها، یعنی بین پروتئین، کربوهیدرات و چربی، بیشترین اثر گرمازایی رو پروتئین داره، حدود 30%. پس به خاطر همینه ما اینقدر توصیه‌مون رو مصرف پروتئین هست، به خاطر اینکه میتونه بدنتو بوست بکنه، متابولیسمت رو بیاره بالاتر و کالری خروجی تو بیاره بالاتر. پس این طرف ترازو و اون طرف ترازو شد آوتپوت و اینپوت. حالا دیگه تو راحت میتونی بفهمی تو کجا قرار داری، چقدر. اگه میخوای بیای پایین‌تر، ورودی تو باید کمتر کنی، خروجی تو بیشتر بکنی. حالا میتونی تو شرایطی قرار بگیری که حالا بگی من میخوام وزنمو بیارم پایین. برعکسش هم کسی که میخواد حجم یا سایز بگیره برعکسش رو انجام میده. دقیقاً. خب من یه جورایی جواب سوال بعدم هم تا حدی میتونم بگم که گرفتم، چون این سوال خیلی مطرح میشه و هم تو باشگاه یوزرامون خیلی از ما میپرسن و هم خیلی برای ما این سوال مطرح شد و توی اینستا برای ازمون پرسیده بودن. بالاخره با شکم زدن شکممون آب میشه یا نه؟ خب ببینین، سوالیه که برای همه مربی‌ها پیش اومده. برای خود من
من هر وقت کوئسچن باکس میذارم و سوال میکنم، شاید 50% سوالا راجع به همین شکم زدن و پس چرا شکم میزنیم شکممون آب نمیشه باشه، یا حتی خیلی از بچه‌ها تو همین باشگاه هم هنوز این معضل رو دارن. واقعیتش اینه که خیلی‌ها شکم میزنن به امید اینکه اون ناحیه شکمش چربیش کمتر بشه، یا اصلا حالا نه شکم، مثلا میخوان از خیلی خانوما میخوان از شر چربیای پشت بازوشون رها بشن، حرکت‌های بازو زیاد میزنن ولی میبینن که تأثیری نداره. واقعیتش اینه که فرایند چربیسوزی تو بدن به این شکل نیستش که شما اون ناحیه‌ای که داری تمرین میدی فقط از اون ناحیه چربی وارد جریان خون بشه و سوخته بشه. فرایندش اینجوریه که حالا بر اساس ژنتیک از تمام عضلات، از تمام مفاصل، از تمام بدن چربی‌ها خارج میشن، وارد جریان خون میشن و سوخته میشن. و من میتونم مثالش رو بزنم که اتفاقا اومده بودم توی پژوهشی، دست راست و دست چپ یه تنیسور رو مورد بررسی قرار داده بودن چربیشو. خب این تنیسور که حرفه‌ای هم بوده، هر روز تمرین داشته، هر روز با دست راست سرویس، فورهند، بک‌هند همه رو با دست راست میزده و طبیعتا دیگه بیشتر از این نمیشه یه ناحیه رو فشار بیاری. ولی بعدش که میان درصد چربی دست راست و دست چپش رو میسنجن میبینن که تفاوتی نداره. پس دیگه واقعا میشه فهمید که اون ناحیه‌ای که داری تمرین میدی هیچ ربطی به اون چربی سوزی اون ناحیه نداره. خب سوال بعد که میتونه ترکیبی از چند تا باور مختلف غلط باشه اینه که آیا وزن زدن و تمرین مقاومتی کردن صرفاً واسه ساخت عضله و بالک کردن و ورزیده بودن بدنه یا نه؟ یعنی باشگاه بدنسازی صرفاً فقط واسه وزن زدن و دمبل و هالتر زدنه یا نه خیلی گسترده تر میشه ازش استفاده کرد؟ ببین به نظر من باید دیدگاهمون رو، مایندستمون رو راجع به باشگاه اومدن، وزن زدن، کار مقاومتی انجام دادن یه ذره تغییر بدیم. ما نمیایم باشگاه که حالا عضلات جلو بازومون رو یه 2 سانتیمتر بزرگتر بکنیم، یه ذره با پرس سینه زدن سینه‌مون رو بزرگتر بکنیم. ما یه ذره فراتر از این حرف هست. ما میایم به خاطر لایف استایل و کار روزمره، مثلا پشت میز نشینیمون، به خاطر شرایط روحیمون هستن، مثلا کار پشت موبایل زیاد هستیم، این کارامو میایم یه سری کار ریهب انجام بدیم، یه سری آسیبایی که ممکنه ما توی این مسیر انجام بدیم این آسیبا رو جلوگیری کنیم ازش، یا میایم اصلا با تمرینات فانکشنال یه سری عملکردمون رو توی یه سری کارا انجام بهتر بکنیم، مثلا کارهای روزمره‌مون رو بهتر بکنیم. یعنی صرفاً فقط عضله نمیسازیم که عضله ظاهرش بزرگتر بشه، کما اینکه این عضله سازی بسیار بسیار هم اصلا خودش مهمه. یعنی ما میدونیم که عضله سرمایه بدنه و ما با عضله سازی میتونیم سالمندیمون رو، میتونیم 40-50 سال به بعد که میتونه عضله‌هامون یه ذره ریزش پیدا بکنه رو به تعویق بندازیم، عملکردمون رو تو اون موقع بهتر بکنیم. من میبینم بعضیا میگن که مثلا آخه من زیاد با وزن زدن، با کار مقاومتی کردن، با باشگاه اومدن حال نمی‌کنم، مثلا بیشتر یه ورزش دیگه ای رو دوست دارم. میگم اوکی، اون ورزشی که دوست داری رو انجام بده، اما ورزش مقاومتی شما به این دید نباید نگاه بکنی که حال نمی‌کنم باهاش، دوستش ندارم. شما باید به این دید نگاه کنی مثل کسی که میخواد دندونای سالمی داشته باشه ولی میگم من با مسواک حال نمی‌کنم. اصلا بحث چیز دیگه ایه. بحث اینه که شما داری اینو به خاطر پرفورمنس بهتر انجام میدی تو سالهای به خصوص بعد سالمندی. این یه مسئله خیلی مهمه که امین بهش اشاره کرد، همونطور که توی اپیزود قبلی هم اگه دیده باشین علی بیگلوی عزیز که مهمونمون بود راجع به این موضوع صحبت کرد. انقدر این تایتل مهمیه که خودش میتونه یک موضوع جداگانه واسه یک اپیزود کامل باشه. یه موضوع دیگه هم که خیلی پرسیدن و گرفتم تقریبا در مورد EMS. اصلا EMS راه خوبیه برای چربی سوزی یا حتی عضله سازی یا نه؟ EMS موضوعیه که خود منم خیلی بهم گفتن که یه توضیح بده اصلا داستانش چجوریه. ببین ادعای EMS، یعنی ادعایی که روش هست، اینه که با شکسته شدن چربیا و همزمان وقتی داری ورزش میکنی با هم ادغام میشه، این باعث میشه که چربی سوزی بیشتری انجام بشه و چربی یعنی وارد جریان خون بشه برای سوخته شدن. ولی خب این ادعا نمیتونه ادعای درستی باشه، به خاطر اینکه کلاً شکستن چربی یعنی تبدیل تریگلیسیرید به اسید چرب آزاد، اسیدهای چرب آزاد، این یه فرایند شیمیاییه که توسط یه آنزیمی به اسم لیپاز انجام میشه و اصلا فرایند فیزیکی نیست که مثلا با لرزش یا با پالس چربی بشکن. اوکی؟ پس ادعا
نمیتونه ادعای درستی باشه. اما خب بعضیا میگن که ما ولی مثلا کالری بیشتری تو این دیگه ما مثلا اپل واچ میبندیم میبینیم که کالری بیشتر میسوزونیم و این چجوریه که ما تو EMS این کالری سوزی بیشتر رو داریم. من میگم این درسته، به خاطر اینکه میدونید چرا؟ به خاطر اینکه تمریناتش معمولا تمرینات فول بادی هستش، تمرینات چند مفصله هستش و اینکه پالسایی که به تمام بدن وصل میشه باعث فراخوانی بیشتر اون عضلات تمام بدن میشه. وقتی شما توی یه تمرین تمام بدن رو درگیر بکنی، فراخوانی بیشتری از عضلات داشته باشی، طبیعتاً کالری سوزیش هم میتونه بیشتر باشه. اما شما همین کار رو میتونی بدون EMS انجام بدی. یعنی شما میتونی تمرینات رو به این شکل فول بادی با فراخوانی عضلات بیشتر انجام بدی و در نتیجه شما میتونی یعنی بدون EMS هم بازم کالری رو بسوزونی و اون ادعای ردیه، درست نیست. سوال بعدی که خیلی پرسیده شده، هر روزم مطمئنم هم از تو هم از من هم از همه پرسیده میشه، یه بخش عمده‌ای از مخاطبین ما رو میشه گفت 50%شون رو در بر میگیره. این بخش مال خانوماست. خانوما وزنه بزنن بدنشون گنده میشه و مردونه میشه یا نه؟ خب اینجا باید بگم به خانمای عزیز که واقعا نگران نباشید. با وزنه زدن یا تمرینات مقاومتی بدن شما به هیچ عنوان حالت مردونه نمیشه. یعنی اتفاقی که میفته به خاطر اینکه خانوما از نظر هورمونی هورمون تستوسترونشون تقریبا ناچیزه، یعنی نسبت به مردا به خاطر هورمونای آنابولیکشون به خصوص تستوسترونشونه که با وزنه زدن بعد یه مدتی میبینی که چقدر حجم گرفتن، اصلا بدن تغییر کرد، چگالی عضلاشون بیشتر شد. ولی تو خانوما این اتفاق نمیفته. یعنی وزنه زدن باعث خوش فرم تر شدنشون و فیت تر شدنشون و سالم تر شدنشون و قوی تر شدنشون میشه و اتفاقا حتی از آقایون هم واجب تره براشون که وزنه بزنن، تراکم استخونشون رو بهتر میکنه. و حالا البته خیلی ها مثلا میان این سوالو میکنن، میگن که پس چجوریه اون خانومه که خیلی بزرگ شده مثلا چه تو باشگاه ما داریم عین مردا شده؟ اینا به صورت عادی اینجوری نشده، اینا قطعا استفاده کردن از یه سری داروها. بله 100%. این نگرانی و همیشه بوده دیگه، حتی بین آقایون هم هست. خیلی تو دیدی دیگه، مثلا طرف اومده برنامه بگیره یا حالا ورزش بکنه، گفتم میخوام بدنم خوب بشه، پک در بیارم و اینا، حالا یه قهرمان جهانم مثلا تو باشگاه داره تمرین میکنه، اون آقا رو ببین ولی من نمیخوام مثل اون بشم. در صورتی که بابا شما بخواین هم ما یعنی بخوایم هم نمیتونیم به راحتی مثل اون بدن بشیم که شما این نگرانی رو داره با یک ماه تمرین که من شبیه اون نشم. اون حاصل سالها زحمت و تلاش و حتی استفاده از رژیم ها و داروهای مختلف بوده که به اون حالت رسیده. اینجوری نیست که شما وزنه بزنید، ما اگر بخوایم، شما اگر بخواین هم به این راحتی نمیتونید مثل اون قهرمانی بشین که میایم میگین که ما نمیخوایم. خیلی از مربیان میگن که آقا ما بدنمون مثل شما نشه، در صورتی شما نمیتونید اصلا اونطوری بشین. خب سوال بعدی هم که میخوام بپرسم خیلی سوال بیسیکیه، خیلی هم مطرح شده، والدین مخصوصا خیلی نگران این قضیه، پدر مادرها، که وزنه زدن و بدنسازی به طور خاص باعث جلوگیری از رشد قد میشه یا نه؟ دقیقاً والدین رو درست گفتی، چون خیلی از پدر مادرایی که مثلا نگرانی رو دارن میان ثبت نام میکنن بچه‌شون رو اینجا حتما این سوالو از من میکنن. واقعیت اینه که اگه تمرین اصولی باشه، تمرین از نظر یعنی پوزیشن حرکت، درست بودن اجرای حرکت و انتخاب وزنه اصولی و ایدئال باشه، به هیچ عنوان باعث کوتاهی قد نمیشه، حتی برای هر سنی. خب ولی اگر که به این دلیل که خب قبل از این که صفحه رشدشون کامل بسته بشه یه حالت نرمتری داره، هنوز سفت نشده و یه ذره شکننده تر و آسیب پذیرتره و اگر تمرین اصولی نباشه، پوزیشن درست نباشه یا بار خیلی سنگین باشه، میتونه به صفحه رشد آسیبو بزنه. ولی اگه اصولی باشه طبیعتا نه، اتفاقا حتی میتونه با یه مثلا در کنار یه رژیم غذایی درست حتی کمک کننده باشه، ولی این بدونن که به طور کلی نیستش. برعکسش هم هست، یعنی خیلیا بچه‌هاشون میفرستن والیبال یا بسکتبال به امید اینکه قد بکشن، در صورتی که اینجوری نیست. دقیقاً دیگه. ببین مهمترین عامل ژنتیکه تو قد. حالا خیلی درصد کمی عوامل اکتسابی هم
نقش دارن، اما اصل کار ژنتیکه و بر اساس ژنتیک شما رشد قد دارید. ولی حالا این که می‌بینیم پس چرا اونایی که رفتن بسکتبال همه قد بلندن، اینا به خاطر اینکه اصلا قد بلند بودن که رفتن بسکتبال. این برعکس این قضیه دقیقاً است. قد بلند بودن. استعدادیابی طوری انجام میشه که کسایی که قدشون بلندتره به سمت ورزش‌های مثل والیبال و بسکتبال میرن، نه اینکه چون رفتن والیبال قد کشیدن و قدشون بلند شده. دقیقاً. خب مرسی از امین عسکریان. امین از مربیای خیلی متعهده و سعی میکنه که همیشه خودشو بروز بکنه و تو راه اطلاع رسانی و روشنگری بدنسازی داره خیلی تلاش میکنه. مرسی امین که دعوت ما رو پذیرفت. ممنون از دعوت شما و پادکست آریت و امیدوارم که برای بینندگان و شنوندگان پادکست آریت مثمر ثمر بوده باشه. خب به خصوص تو این فضایی که خیلی حرفای نادرست وایرال میشه، امیدوارم که این بحثای ما کمک کرده باشه به ارتقای. مرسی از تو امین عزیز، ممنون. خیلی ممنون که با این قسمت پادکست ما همراه بودین. امیدوارم که مثمر ثمر بوده باشه. ما همه هدفمون اینه که بتونیم مسائل و اون چیزهایی که شاید مردم و ورزشکارها لازمه که بدونن و براشون مفیده رو بگیم و جوابای علمی بهشون بدیم. ما یه پل ارتباطی هستیم بین شما و سوالاتتون با جوابهای علمی‌تر و دقیق‌تر. پس حتما با کمال میل منتظر سوالای شما هستیم و امیدواریم که این سوالا رو برای ما بفرستین تا بتونیم ما بهشون با تکیه بر علم جواب بدیم و یه تعامل خوبی با هم دیگه داشته باشیم. مرسی از اینکه با این اپیزود همراه بودین. حتما یادتون نره که کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنین. همینطور نسخه صوتی رو میتونید توی کست باکس، گوگل پادکست و بقیه پلتفرم‌ها ببینید. خیلی ممنون.